اداره ایکمتی دی اداره شیطانوک نه دیس پران بنده زرشمن من اما واقعا ای طرف نه داره دیزوخ سیس پریک ده کی دی اسلامی سکولیانوک سغی حقیوت و یوتنا دیانو پیاغ بایوت پا باطلی در انگتنگ آمدی انجام سونسیوت نماز جمعه برقرار و برگزار بایوت پیمینگ ها در مؤمنین کن لدیس پیران ای طرف پونه یونگ منه مؤمنین کل شبهه ایجاد شندوک چانسون شبهه ایجاد چچسون آیدیان پیاق بباطلی نه صحیح منه زربنا بندس دیولیان تنگ تذکر شتنگ میود پاو ضروری و لازم شست و الا بار بار دی مقام کنه که یون سے منبر کنه که یون سے دی اختلافین سپران زرندوک پیود پاو غنی را مناسب چنه بیور میگ من اما میون مؤمنین کن دی اتهام پیانوک دی شبهانو فوق صدوک دی فوق پنونده ضروری سم مؤمنین کن ینتس ادمنان نفس نگم بو ادمنان خاطر نگم بو ینتس دی مکان مقدس پیانوک ینتس چی باس ینتی نماز کن ها احسن وجهی که برگزار باش چان شبهمت چان اشکالمت ها دیو بهانیک بندو ده که دیانو گچه حقیت پین و دیو گنگ میدنده این ضربه یود پی بندس دینا مقررین کن له اداره ایکمتی خطاب بس زرد اسلامی سکولی دیزگو سی که بند بسمت اسلامی سکولی آنوک ها سویون نگنچه یود ها اسلامی سکولی آنو درینگ حق پا افراد کچیک من مومو ها این چیک دیان یونگین لغین چی دوک سیود چنگ بند بسمت ها دیو فقط بهانه کرچه ساقی حق یود زره دکنه دیانو نماز و شق با یود پاچی یود اشکال یود درشه اگر نام سان دیانو گروه چیگا گروپ چیگا دیانو مزم با بینگ سکتو سونسد نه دی شرعیت نجواز پو اگر نام سان زیر سوال شد نه هنگا یک مثال چی تنگ دیان تنگ یک مثال چی تنگ که دو دیو در دی نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران ها دیانو نان افراد من مومو هم ازم بدی نظام پونه هم مخالفت بس من مومو جدا سون مثل انتامینگ تاکس کتولنا حجت الاسلام والمسلمین کروبی دول سپیکر چین من سخنگوی مجلس شورای اسلامی این من یا میر حامد حسین موسوی یا محمود احمد نجات دی اشخاص کن مومو انقلام ندی نظام مقدس پو نمازم با جدا چانه آیا دی نظام پو شرعیتی شیطه نبوتین دوگا کچی که مازم با بینگ سسون یا دی نظام پی آیین نقانون کری پا ملسی که کری مقام پی که پاورجایو دی در دیانون کچی چی سون ها مازم با بینگ سسون آیا چی اشکال یود نه چی اشکال چی دکتوک دی مقام پیانوک ها پیاغ با هیچ اشکال مت ادمنان خاطر نگم باید تا شرعاً جایزین ها چند اشکال مت شبه مسون ها و دونا ینگ مطلب چک چک که دو دیو دی جامع مسجد